پائولو کوئیلو، نویسنده معاصر برزیلی است که در سال 1947 به دنیا آمد. مهمترین آثار او، زهیر، کیمیاگر و خاطرات یک موج هستند. رمان‌های او بین مردم عامه در کشورهای مختلف دنیا پرطرفدار است. او از سال 2007 سفیر صلح سازمان ملل در موضوع فقر و گفتگوی بین فرهنگی است. وی همچنین از مدافعین آزاد شدن مواد مخدر مانند ماریجوانا و کوکائین است. از نگاه منتقدان، او آمیزه‌ای از نمادهای دین‌های مختلف، اسلام و مسیحیت و یهود، و سنت‌های معنوی بودیسم، سرخپوستی و جادوگری را با نمادهایی از نقاط مختلف جهان گرد آورده و با ایجاد نوعی همدلی و همانندسازی در میان مردم جهان نفوذ پیدا کرده است. عشق می‌تواند ما را به جهنم یا بهشت ببرد، اما همیشه ما را به جایی می‌برد. شما نه با افتادن در رودخانه، بلکه با زیر آب ماندن غرق می‌شوید. هیچ کس نمی‌تواند دروغ بگوید، هیچ کس نمی‌تواند چیزی را پنهان کند، وقتی که مستقیم به چشمان کسی نگاه می‌کند. وقتی شخصی واقعاً چیزی را آرزو می‌کند، تمام کائنات هم پیمان می‌شوند تا به اون شخص کمک کنند تا رویای خود را تحقق بخشد. همه چیز همیشه آنطور که من دوست دارم اتفاق نمی‌افتد و بهتر است به اون عادت کنم. هرچه طوفان شدیدتر باشد، سریعتر می‌گذرد. باید ریسک کنید. تنها زمانی معجزه زندگی را به طور کامل درک خواهیم کرد که اجازه دهیم اتفاقات غیرمنتظره رخ دهد. من همیشه یک فرد ثروتمند بودم، زیرا پول به خوشبختی ربطی ندارد. خردمندان فقط به دلیل عشقی که دارند عاقل هستند. احمقها احمق هستند، فقط چون فکر می‌کنند می‌توانند عشق را درک کنند. عاشقش هستی چون عاشقش هستی، هیچ دلیلی برای عاشق شدن لازم نیست. عشق یک تله است. وقتی ظاهر می‌شود، فقط نور اون رو می‌بینیم، نه سایه‌هایش را. انتظار دردناک است، فراموش کردن هم دردناک است. اما ندانستن این که منتظر باشیم یا فراموش کنیم، دردناکتر است. همه افراد پتانسیل خلاقیت دارند و از لحظه‌ای که بتوانید این پتانسیل خلاقانه را بیان کنید، می توانید جهان را تغییر دهید. به قلبت بگو ترس از رنج بدتر از خود رنج است و هیچ قلبی در جستجوی رؤیای خود هرگز رنجی نبرده است. نمیگویم عشق همیشه تو را به بهشت میبرد. میتواند زندگی شما را به یک کابوس تبدیل کند، اما با این حال ارزش ریسک کردن را دارد. همه آدم‌ها سیاسی هستند. چه حرفی بزنی و چه سکوت کنی، نگرش سیاسی این نیست که به مجلس بروید، بلکه نحوه برخورد شما با زندگی و محیط اطرافتان است. شما همیشه در حال یادگیری هستید. مشکل اینجاست که گاهی می ایستید و تصور می کنید به طور کامل دنیا را درک کرده اید، اما این درست نیست. دنیا همیشه در حال حرکت است و شما هرگز به نقطه‌ای نمی رسید که بتوانید از تلاش دست بردارید. هرچه با خودتون هماهنگی بیشتری داشته باشید، شادتر و با ایمان تر خواهید بود. ایمان شما را از واقعیت جدا نمی کند، بلکه شما را به واقعیت متصل می کند. مردم هر چقدر هم که خوشحال باشند، هیچ کس راضی نیست. ما همیشه باید با زیباترین زن باشیم، خانه بزرگتر بخریم، ماشین عوض کنیم، چیزی را که نداریم آرزو کنیم.
اگر هر روزتان مثل روز قبل است، نابینا می‌شوید. هر روز یک روز متفاوت است. هر روز معجزه‌ای برای خودش به ارمغان می‌آورد. فقط باید به این معجزه توجه کرد. طوفان‌های زیادی در زندگیم دیدم و بیشتر طوفان‌ها مرا غافلگیر کردند. بنابراین باید خیلی سریع یاد می‌گرفتم که فراتر نگاه کنم و بفهمم که قادر به کنترل آب و هوا نیستم. هنر صبور بودن را به کار ببرم و به خشم طبیعت احترام بگذارم. فرهنگ باعث می‌شود افراد یکدیگر را بهتر درک کنند و اگر روح و روان یکدیگر را بهتر درک کنند، غلبه بر موانع اقتصادی و سیاسی آسان‌تر است. اما اول باید بفهمند که همسایه‌شان در نهایت درست مثل خودشون است، با همون مشکلات و همون سوالات. سعی نمی‌کنم روزهایم را کنترل کنم. زندگی همیشه انتظار برای لحظه مناسب عمل بود. رویاهای خود را به خاطر بسپارید و برای آنها بجنگید. باید بدونید که از زندگی چه می‌خواهید. فقط یک چیز وجود دارد که رویای شما را غیر ممکن می‌کند. ترس از شکست. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.